سلام بچه‌ها، جلال صالحی هستم از کانال GJS فیشینگ. اگر دارین این ویدیو رو میبینین و هنوز سابسکرایب نکردین، امروز منو سابسکرایب کنین، لایک یادتون نره و اگر سوالی هم دارین حتما توی کامنت ها برام بذارین. امروز میخوام یه چرخ فوق‌العاده رو از شرکت معروف شیمانو بهتون معرفی کنم و آنباکسینگش کنم. با من باشین. چرخ شیمانو استرادیک SW یا آبشوری استرادیک از شرکت شیمانو. با من باشین با آنباکسینگ این چرخ. اول بریم سراغ سایتش ببینیم این چرخ چه ویژگی‌هایی داره، چه مدل‌هایی داره. با من باشیم بریم سراغ سایتش تا ببینیم به چه شکلیه. توی سایت وقتی توی قسمت چرخ‌های اسپینینگ آبشوری میریم، چرخ‌های دیگه یا میبینیم که اینجا هستن. خب پرچمدار تمام چرخ‌های شیمانو استلا هستش، اصطلاح معروفی که گرون قیمت ترین چرخ شیمانو هستش، بیشترین تکنولوژی و بالاترین تکنولوژی تو این چرخ هست و عموما برای بیگ گیم و مبارزات سنگین با ماهی‌های خیلی سنگینی مثل تون و جی تی و بقیه ماهی‌های سنگین استفاده میشه. بعد از اون توین پاور هستش و بعد از اون ساراکوسا و استراتیک استرادیک که میخوام در موردش صحبت کنیم. پس استرادیک یک چرخ میان رده توی چرخ‌های آبشوری شیمانو هستش. اگر روش کلیک کنیم اولین چیزی که میبینیم یه توضیحات مختصر در مورد این چرخ هستش که اینجا نوشته شده و عکس‌هایی از نماهای مختلف هست. بعد از اون یکی از ویژگی‌های منحصر فرد این چرخ رو که به تازگی روی این چرخ‌ها اومده کامل توضیح داده. فکر میکنم از سال 2019-2020 ایکس پروتکت وارد این چرخ‌ها شده و اینجا توضیح داده که ایکس پروتکت یک ساختار 1000 تویی هستش که توی چرخ‌های شیمانو استفاده میشه و اینجا توضیح داده که این تکنولوژی رو روی لاین رولر یا غلتک نخ این چرخ استفاده ما کردیم و عمرش تا 10 برابر بیشتر بشه نسبت به نداشتن این تکنولوژی و این هم بر اساس تست‌های مقایسه‌ای که انجام دادن به این لیست. تو قسمت پایین‌تر در مورد تکنولوژی‌های این چرخ صحبت کرده. اگر می‌خوایم با تکنولوژی‌های چرخ‌های شیمانو آشنا شین، یه مقاله‌ای هستش که من چند سال پیش ترجمه کردم و تالیف کردم در مورد تمام این تکنولوژی‌های شیمانو توضیح دادم تو 2 تا مقاله. میتونین کامل اونا رو بریم بخونین اگه علاقه‌مند بودین. من حالا به صورت خلاصه توضیحاتی در مورد کلیشون میدم. اول هاگانی هستش. هاگانی هر جا که هستش یا هاگانه هر جا که هستش، هر قطعه‌ای که این ویژگی داره ریختگریش از طریق ریختگری سرد هستش و اونجا تو مقاله من یه فیلمی گذاشتم که شما میتونین ببینید به چه شکلی ریختگری انجام میشه. ایکس شیپ و اینفینیت درایور هستن که اینفینیت درایور یک تکنولوژی جدیدتر از ایکس شیپ هستش که روی چرخ‌ها سوار شده و هر دو مکمل هم دیگه هستن و باعث میشن که چرخ پینیونگر و اون شفت اصلیش تنظیم بشه، راحت‌تر بشه، خوب عملکرد بالاتری داشته باشه. ساینس درایو باعث میشه که چرخ صدای کمتری داشته باشه، نویز کمتری ایجاد کنه. ایکس شیلد و ایکس پروتکت بر ویژگی‌های ضد آبی چرخ توجه ویژه‌ای دارن. ARC اسپول و لانگ استراک اسپول برای تکنولوژی‌هایی هست که روی اسپول چرخ هستش و باعث میشه که شما پرتاب خوبی داشته باشین و این هم که این تکنولوژی کراست کربن هم بر ورقه‌های کربنی هستش که توی درگ چرخ استفاده میشه. SARB که همون بولبرینگ های شیلدار هستش که تمام ساچمه ها دارای شیلد خاص هستن و در نهایت هم کمانی که یه تیکه طراحی شده و علامت اوکی
آبشوری شیمانو که میگه این چرخ برای آبشور مناسب هستش. توی قسمت پایین تر شما چرخ‌ها رو میتونید با هم مقایسه کنید از هر لحاظی و در نهایت هم جدول مدل‌های مختلفش هستش که اینجا شما اعداد و رقم و اصطلاحاتی رو میبینید که شاید براتون گیج کننده باشه. اگر ویدیویی که لینکش بالا میاد و باز کنید و مطالعه کنید و ببینید، این متوجه میشید که هر کدوم از این اصطلاحاتی که اینجا نوشته شده چی از این مدل چرخ از 4000 ظاهرا تا 14000 هم داره که اینجا تا 8000ش نوشته شده. اینم از سایت شیمانو و چرخ استراتژیک آبشوری. خب قبل از اینکه بریم سراغ باز کردنش، خوبه یه نگاهی به جعبش بندازیم. این یه چرخ استراتژیک 5000 XG هست. در مورد مفهوم XG تو ویدیوهای قبلی صحبت کردم، میتونید شما وارد این لینک بشین و اون ویدیو رو ببینید و این قسمتش هم ببینید که این مفهوم چی هستش. توی این قسمت مشخصات اصلی چرخ رو نوشته، در مورد اینا هم تو ویدیوهای قبلی صحبت کردم. میبینید که نسبت گردش 1:6 داره. این چرخ XG درگش 12 کیلوه، وزنش 430 گرمه و 6 تا بول برینگ داره و یه رول برینگ و با هر چرخش دستم 105 سانتی متر چرخ نخ جمع میکنه و نخهای مناسب این چرخ هم اینجا میبینیم که نوشته شده. و خب میریم سراغ آنباکسینگش، ببینیم تو جعبه چیه. توی جعبه چرخ همونجور که میبینید یه کاتالوگی هست که البته مال این مربوط به یه چرخ استراتژیک 4000 HG هستش، ولی تمام کاتالوگ ها برای تمام اکثر چرخ ها همین هستش و تو از این دست استراتژیک ها همونجور که میبینید توضیحاتی در مورد مواردی مثل اجزای داخلی چرخ رو نوشته که اگر کسی خواست تعمیرش کنه یا بازش کنه بدون اون شاید به چه شکلی هستش و توضیحاتی در مورد نگهداری و بقیه موارد هستش که توی اینجا نوشته. دیگه توی چرخ خود چرخ هستش که داخل پلاستیکه و ببینید یه چرخ زیبا و جالب و خوش ساخت. میریم سراغ تیکه بعدی که دسته چرخ هستش و میبینید این سردسته یا نات چرخ هستش که حالت دایره‌ای داره. اینجا یه پلاستیکیه ولی اینجا فلزیه و یه دسته یه تیکه هستش که میبینید اینجا وصل میشه به خود بدنه و یه نگه دارنده و روکش روی نخ هستش و واشرهایی هم برای تنظیم اسپول هستش که بعداً راجع به این هم صحبت میکنم که این واشرها به چه دردی به چرخ ها میخوره. بریم سراغ توضیحات در مورد خود چرخ، با من باشید. قبل از اینکه شرکت شیمانو بخواد این چرخ آبشوری استراتژیک رو بزنه، چرخ آب شیرین این مدل رو داشت که خیلی چرخ موفقی بود. خیلی ها توی ایران ازش، همین ایران خودم ازش استفاده کردن و یه چرخ بسیار موفق بود و شیمانو تصمیم گرفت که آبشوری این چرخ هم بزنه و از سال 2017 این چرخ استراتژیک شیمانو وارد بازار شد، ولی ظاهرش این شکلی نبود و متفاوت بود. ظاهرش میتونید توی عکس ببینید که الان براتون میذارم. بعدها کم کم ظاهرش عوض شد و هر سال با توجه به تکنولوژی‌های جدید شیمانو بروز شد. الان اگر این چرخ رو ببینید روش اصطلاحاتی نوشته که بروزترین اصطلاحات و تکنولوژی‌های چرخ‌های شیمانو هستش. در مورد دسته این چرخ‌ها صحبت کنم و با یه پیچی مستقیما به چرخ وصل میشه، برخلاف چرخ‌های دایوا که عموماً به این شکل نیست و اینجا ما یه مهره داریم که
به یه پیچی که توی بدن هست وصل میشه توی چرخ‌های دایوا، ولی توی شیمانو به این شکل به نظرم این بهتره، چون که شما دیگه دنبال مهره نمیگردین و وقتی این وارد چرخ میشه راحت بسته میشه. الان اگر اینجا رو ببینین که هستش، شما به راحتی اینجا به راحتی اینو داخلش میکنین و میپیچونین و دیگه مثل چرخ‌های دایوا که حالا من چند تاشونو دارم دیگه سختیه این که الان بگردین دنبال پیچش رو ندارین و این داخل کل اون چرخ دنده میره و به این شکل هستش و به راحتی چرخ بسته میشه. این ناب بهش گفته میشه یا همون سردسته دایره‌ای ها به شما کنترل بیشتری هم میدن. این دسته ها یه استانداردی دارن، شما نمیتونید مثلا بگی حالا چرا چرخی که 2000 دستش دایره‌ای شکل نیست، چرخی که 3000 یا 5000 چه شکله. چرخ عموما وقتی که تو حالت آب شوری در میان یا برای آب شور استفاده میشن دیگه این سردست دایره‌ای شکل تعبیه و طراحی میشه تو اکثر چرخ‌ها. خب اگه بریم سراغ درگش، چرخو که میخرین درگش کاملا شله، میبینین صداش هم بشنوی، یه صدای خیلی خوب و اصیل میده و وقتی شما این درگ چرخ رو باهاش کار میکنی میبینین که یه درگ جونداری هستش که از واشرهای کربنی و بسیار با کیفیتشون استفاده شده و وقتی زیر فشار است این چرخ و کلاج میده به هیچ وجه رد نمیده و کلاج و درگ و کلاج به صورت یه نواخت درگیر میشه و خیلی توی فایت با ماهی این کلاج مخصوصا توی آب شور مهم هستش و باید بهش دقت کنین. شما اگر اینو بازش کنین این قسمت رو میتونین واشرها رو هم ببینین. خب اینجا رو هم میتونین ببینین که به چه شکلیه. یه واشری هم اینجا هستش که اجازه نمیده آب وارد این قسمت ها بشه. اگر دقت کنین اینجا دو قسمت میبینین، اگر خوب دقت کنین، من الان اینو میارم نزدیک دوربین که ببینین 2 سوزن داره و سوزن اول یه قطعات دیگه هستش که دور واشرها هستش، برخلاف چرخ‌های دیگه که یه سوزن داره، این 2 سوزن داره و اون سوزن اول قطعات در میاره و سوزن دوم واشرهای درک هستش که میتونیم باهاش در بیاریم. اینم چیز جالبی بود که من الان دیدم. عرض کردم توی چرخ‌ها مهمترین فاکتوری که توی چرخ‌های آب شوری هستش مقاومتشون در برابر آب، چه از لحاظ جنس بدنشون که ضد خوردگی و مقاوم در برابر آب باشه و همینطور نفوذپذیری هستش. این اصطلاحی که روی اینجا میبینین روی جعبه ایکس پروتکت هستش. ایکس پروتکت که خیلی شرکت شیمانو روش هم مانور میده. اگه توی این عکس هم الان اینجا ببینید که براتون میذارم، جاهایی که توی چرخ قراره شیارهایی برای ورود هوا یا هر چیز دیگه‌ای باشه هزار توهایی تعبیه شده که باعث میشه این گرد و غبار آب وارد چرخ نشن و این هم باعث سبکی بیشتر چرخ میشه و هم باعث این میشه که نفوذ آب و گرد و غبار داخلش و املاح داخل چرخ کمتر باشه. غیر از ایکس پروتکت ایکس شیلد هم داره. ایکس شیلد توی چرخ‌های شیمانو به واشرهایی گفته میشه که توی این چرخ استفاده میشه و چند جای حساس چرخ واشر داره و باعث میشه که توی آب واردش نشه. در مورد کمان چرخ همونجور که میبینی کمان یه حالت قفل داره. اگر الان من صحبت نکنم و صدایی نباشه وقتی این کمانو من باز میکنم یه صدایی میشنوین که این قفل کمان گفته میشه که تو خیلی از چرخ‌ها وجود داره. نکته‌ای که خود شیمانو در مورد کمانش گفته این کمان‌ها یه تیکه هستن و این یه تیکه بودن کمان‌ها باعث میشه که مقاومتشون خیلی بالاتر بره و همینطور غلتک این چرخ هم اگه نگاه میکنی ببینین یه غلتک با کیفیت. شما توی چرخ‌ها مخصوصا چرخ‌های آب شوری باید به غلتک خیلی توجه کنید.
این غلطک مستقیما نخ بهش وصل میشه و همینطور کمان وقتی که نخ با کمان درگیر میشه و وارد غلطک میشه، اگر این دوتا مشکلی داشته باشن باعث میشه که نختون پاره بشه زده و به مرور زمان دچار مشکلات زیادی میشین و توی ماهیگیری خیلی اثر منفی داره. اینفینیتی درایو خود شرکت و توضیحاتی که داده یعنی اینکه دو تا شفت قبل و بعد از پینیونگر یا همون قرار داده شده تا اون شفت کامل و محکم سر جاش قرار بگیره و توی فشارها بهش فشار کمتری بیاد و از لغزش و بقیه موارد و خیلی چیزای دیگه جلوگیری کنه. ولی چیزی که هست این مورد و این تکنولوژی تو چرخ‌های مثل دایوال حدود 20 سال پیش تا الان هستش و به نظرم این مانور دادن یه چیز بیشتر تجاری هستش، چون تو چیز خاص جدیدی نبوده که مطرح شده، ولی در هر صورت چیز خوبی بوده که روی چرخ‌های شیمانو هم اعمال شد. چرخ‌های شیمانو از تکنولوژی هاگانه برای تولید چرخ دنده‌هاش استفاده شده. هاگانه توی دمای اتاق یه فلز رو اینقدر میکوبن تا به شکلی که میخوان در بیاد و اونا گرم نمیکنن. اونا اعتقاد دارن که گرم کردن یه فلز باعث میشه که خاصیتاش بعض موقع از بین بره و وقتی تو دمای اتاق ریختگری انجام میشه مولکولای اون فلز به هم نزدیکتر و فشرده‌تر میشن و این ماده‌ای که به دست میاد، این وسیله‌ای که از این طریق به دست میاد خیلی محکم‌تره. گیری بوکس و اون چرخ‌دنده‌های این چرخ‌ها با همون تکنولوژی هستش. خب امیدوارم این ویدیو براتون مفید باشه. دوستانی که این چرخ رو داشتن میتونن برام کامنت بذارن و از تجربیاتشون در مورد این چرخ بگن. دوستانی هم که سوالی دارن میتونن برام حتما کامنت بذارن. یه نکته هم که بگم اینه که خیلی از کسایی از طریق شبکه‌های مجازی دیگه دارن این ویدیو رو میبینن، اگر سوالی دارن لطف کنن برام همینجا کامنت بذارن و برام دایرکت جای دیگه ندن. این باعث میشه که این ویدیو بیشتر از طریق الگوریتم یوتیوب به بقیه پیشنهاد بشه و بیشتر دیده بشه و یه کمکی هم به همین ویدیو و من هستش. پس اگر سوالی دارین ممنون میشم برام کامنت بذارین و به من کمک کنین. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.